تا حالا شده یه طرحی در ذهنت داشته باشی ولی تو هیچ برنامه و نرم افزاری نتونی اونو پیاده کنی؟ تا آخر این ویدیو همراه من باش تا یه روش جدید بهت آموزش بدم. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال آموزشی نرم افزار رویت بسیار خوش آمدید. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب الهام آرکن لایف را هنوز سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان روی دکمه سابسکرایب بزنید، نوتیفیکیشن تو فعال کنین که هیچ آموزشی را از دست ندید. اگر شما یک برنامه‌ریزی دقیق داشته باشید و روزانه آموزش‌های کانال الهام آرکن لایف را به صورت کامل ببینید، مسلماً در انتها فقط کافیه شما به طرح مورد نظرتون فکر کنید و با آپشن‌های گسترده‌ای که در رویت وجود داره طرحتون رو خلق کنید و مورد بررسی قرار بدید. شما کافیه با تسلط بر آپشن‌های موجود در رویت یک پروفیل دو بعدی طراحی کنید و در انتها یک طرح سه بعدی خارق‌العاده تحویل بگیرید. خب بدون معطلی بریم داخل رویت تا با همدیگه آموزش ببینیم. بریم یه ورک پلین دیگه ترسیم کنیم. در اینجا پلین رو میزنم، یه خط برمیدارم، یه لاین برمیدارم و یه لاین اینجا ترسیم میکنم. این دفعه اسمش رو میذارم 05. اوکی، وارد 3D میشم و میام ورک پلینم رو روی 05 تنظیم میکنم. شو رو میزنم که ببینیم ورک پلینمون کجاست. خب ببینید شما با کشیدن یه ریفرنس لاین در حالت درون ورک پلین میتونید هر پروفیلی ترسیم کنید. بیارم این طرفتر که وضوح بیشتری داشته باشیم. یه کوچولو دیگه بیارم. اوکی. خب حالا دوباره میام ورک پلینم رو روی یکی از سطوح این ریفرنس لاینم ست میکنم. با دکمه تب بر روی کیبورد بر روی ورک پلین ها میتونم حرکت کنم. یه ورک پلین عمود رو انتخاب میکنم و یه لاین برمیدارم. یه پروفیل خاص با هر طرحی که مد نظرتون هست رو میتونید ترسیم کنید. من یه آرک کوچیک‌تر بکشم. دوباره یه لاین برمیدارم، میرم داخل، دوباره آرک رو میزنم و یه آرک به سمت خارج و از اینجا یه لاین دیگه ترسیم میکنم و وصلش میکنم به انتهای این خط. حالا شو رو برمیدارم تا بتونم پروفیلم رو انتخاب کنم. پروفیل انتخاب میکنم، کنترل رو نگه میدارم، ریفرنس لاینم رو انتخاب میکنم به عنوان آکسمون و کرییت رو میزنم. میبینید که به راحتی یه ستون با طرح خاصی ترسیم کردیم. به پایان این جلسه از جلسات آموزشی نرم افزار رویت رسیدیم. دوستان، آموزش‌های متنوع نرم افزار رویت به صورت روزانه در کانال الهام آرکن لایف آپلود میشه. نوتیفیکیشنتون رو حتما فعال کنید که هیچ آموزشی رو از دست ندید و قدم به قدم با من پیش برید تا در رویت حرفه‌ای بشید. با لایک هاتون ممنون میشم که به من انرژی بدید و این ویدیوی آموزشی رو برای دوستان مهندستون حتما شیر کنید که اونها با ما همراه بشن. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.